کلماتی که کلام رسول پروردگار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود. همش صحبت از صلح و مهربانی و محبت و عشق و صفا و صمیمیت. آیا صلحی در غیر اسلام سراغ داریم به اون وسعت و عظمت؟ آیا محبت و صفا و صمیمیتی در غیر اسلام سراغ داریم؟ آیا یک رنگی و یک دلی که در اسلام دین مبین اسلام ما هست در جای دیگر سراغ داریم؟ اگر بگوییم مسیحیت هم دین خداست، انجیل هم کتاب خداست، اما در اروپا و در آمریکا و در غرب اونهایی که مدعی حقوق بشرن، 2 نفر مسیحی هستند، یکی با رنگ سفید یکی با رنگ سیاه، حتی در کلیسا هم جداشون میکنن. اما اسلام به دل می نگرد. معیار سنجش در اسلام عمل است، عمل خوب و مفید است. هر کس که عملش پاکتر و خوبتر و مفیدتر و به تقوا نزدیکتر باشد، اون محبوب دل هاست، اون عزیز و نور چشم است، حالا هر رنگ و لباسی که داشته باشد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اگر معیار سنجش در اسلام مال بود، فقرا چه کار میکردن؟ باید از الله محروم بودن. اگر به جای ان اکرمکم عند الله اتقاکم اغناکم میگفت، اجملکم میگفت، اقواکم میگفت، فقیر نمیتونست الله داشته باشد، ضعیف نمیتونست، سیاه و زشت نمیتونست. هر کسی به اسلام رو آور، سفید و سیاه، فقیر و تاجر باشد، اون را سرور و آقا کرد. حالا ابوبکر قرشی باشد یا سلمان فارسی باشد یا ابو هریری باشد که از مهاجرین فقیری بود که جزو اهل صفه بود، یا صهیب باشد یا بلال حبشی باشد، همشون سرور و آقا هستند. رضی الله عن الجمیع. ابو بکر سیدنا اعتق بلالا سیدنا. سبحان الله. حضرت ابو بکر رضی الله عنه سید ماست و آقای ماست. بلال حبشی که اون هم سید و آقای ماست خرید و آزاد کرد. هر دوتا سید شدن، هر دوتا آقا شدن.